صبح دانایی کتاب است در عرصه جمهوری جنبست گردیده. خواننده صنف 6 مؤسسه تعلیمی رقم 11 نویه شغنان شینا معبد قدمова از روی نامیناسیای بچگانه در آن سزاوار جای اول گردید. بهر سزاوار استقبال گرفتن غالب آزمون در صحن مؤسسه تعلیمی رقم 11 نویه شغنان جمع آمد با اشتراک مسئولین شعبه معارف ناحیه، آموزگاران و طالب علمان مؤسسه دایر گردید. ضمن جمع آمد معاون رئیس ناحیه شغنان گلغنچه سیدعربزاده از نام مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ناحیه شغنان این خواننده فعال و هیئت آموزگاران مؤسسه را شادباش نموده گفت که برای معارف ناحیه شغنان فعال نهایت نیک است که در چنین یک آزمون با نفوذ جمهوریوی خواننده مکتب از نام ولایت مختار کوهستان بدخشان برآمد نموده جای اول را اشغال نمود. مولوده بوینظرزاده مدیر شعبه معارف ناحیه شغنان بار دیگر از هدف و مرام آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است یادآور شده گفت که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان توسط گذراندن این چهاربینی مردم شریف تاجیکستان را به کسب کردن زینه بازم بلندتر معنویات هدایت نمود. شینا معبد قدمова غالب آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است گفت که واقعا کتاب انسان را به قله‌های بلند حیات میرساند و برای من افتخار بی‌نهایت بزرگ است که با مطالعه پیوسته کتاب به چنین قله‌ها رسیدم. ابراز داشتنی ام که در طول تاریخ از آن زمانی که انسان خواندن و نوشتن یاد گرفت کتاب چون دوست وفادار همیشه در کنار انسان بود هست و خواهد ماند. مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی ناحیه و شعبه معارف ناحیه شغنان به معبد قدمова شهینه مکافات‌ها و افتخارنامه‌ها تقدیم گردیدند. گفت که بهر به دست آوردن موفقیت برای هر خواننده زحمت استاد نهایت اولین درجه است. خوشبختانه در این مسیر شهینه را استادانش بسیار دستگیری نمودند.